امروز قراره با هم به یه ماجراجویی پر از تجربه‌های تازه و اطلاعات جالب بریم. تا حالا فکر کردین زندگی توی کشور پر از تاریخ و فرهنگ مثل عراق چه شکلیه؟ شاید فقط اخبار جنگ و ناامنیشو شنیده باشین، اما اون طرف ماجرا چی؟ یک کشور با مردم خونگرم، فرصت‌های اقتصادی و تجربه‌هایی که فقط باید خودتون ببینید. آیا مهاجرها و توریست‌ها واقعا اونجا حس امنیت میکنن؟ هزینه زندگی چقدره؟ یا اصلا مردم عراق چطور با فرهنگ‌های دیگه کنار میان؟ اگه میخواین جواب همه این سوالات رو بفهمین، حتما تا آخر این ویدیو همراه من باشید، چون قرار داستان‌هایی بشنوین که شاید هیچ جا ندیده باشین. و برای حمایت از ما این ویدیو را لایک کنید. عراق کشوری که تو خاورمیانه قرار داره و از شمال با ترکیه، از شرق با ایران و از جنوب با کویت هم مرزه. این کشور به خاطر تاریخ 1000 سالش و تمدن‌های قدیمی مثل سومری‌ها، بابلی‌ها و آشوری‌ها معروفه. عراق دو رود معروف داره، دجله و فرات، که زندگی مردم از گذشته تا امروز بهشون وابسته بوده. شهرهای مهم عراق مثل بغداد، اربیل در کردستان عراق و نجف مرکز مذهبی هر کدوم یه دنیای خاص خودشونو داره. حالا این کشور با همه تاریخ و چالشاش به یه مقصد جالب برای مهاجرا و توریستا تبدیل شده. چرا؟ در آخر این ویدیو متوجه میشین. وقتی اسم عراق میاد، اولین چیزی که به ذهن خیلیا میرسه مسئله امنیته. خب درسته که این کشور گذشته پرچالشی داشته، اما واقعیت اینه که وضعیت امنیت تو عراق در سالهای اخیر خیلی بهتر شده. مثلا شهرهایی مثل اربیل که تو منطقه کردستان عراقه، یکی از امن‌ترین مناطق خاورمیانه به حساب میاد و حتی شرکت‌های بین‌المللی اونجا دفتر دارن. تو بغداد هم اگه به مناطق مرکزی یا توریستی برید، اوضاع نسبتاً آرومه، هرچند تو بعضی مناطق باید بیشتر احتیاط کرد. یه توریستی میگفت وقتی برای اولین بار به عراق رفتم، با خودم گفتم شاید خیلی ترسناک باشه، ولی وقتی وارد شدم مردم اونقدر مهربون بودن که حس کردم تو خونه ام. البته اگه قصد سفر یا مهاجرت دارین، همیشه بهتره قبلش اطلاعات بروز رو بررسی کنید. فرهنگ عراق ترکیبی از سنت و مدرنیته است. مردم عراق به خانواده و ارتباطات انسانی خیلی اهمیت میدن و مهمون نوازیشون زبان زده. مثلا اگه مهمون یه خانواده عراقی باشین، حتی با یه میز پر از غذاهای محلی مثل قیمه، دلمه یا نانهای محلی روبرو میشین. یه نکته جالب دیگه درباره مردم عراق اینه که خیلی به مراسم و سنت‌های مذهبیشون پایبندن. مثلا عاشورا یکی از مهمترین مناسبت‌های مذهبیه که تو شهرهای کربلا و نجف میلیون‌ها نفر شرکت میکنند. اما این کشور فقط به سنت محدود نمیشه. تو شهرهای بزرگ مثل بغداد، جوانها تو کافه‌ها و رستوران‌های مدرن وقت می‌گذرونن و سبک زندگیشون شباهت زیادی به کشورهای دیگه داره. یکی از سوال‌های مهمی که مهاجرا و توریستا همیشه میپرسن اینه که هزینه زندگی تو عراق چقدره؟ اگه بخوایم کلی بگیم، هزینه زندگی تو عراق نسبت به کشورهای اروپایی یا حتی بعضی کشورهای منطقه پایین‌تره. مثلا اجاره خونه تو شهرهایی مثل بغداد و نجف معمولاً بین 200 تا 500 دلار در ماهه. البته بستگی داره به محله‌ای که انتخاب میکنین. هزینه غذا هم خیلی معقول تره. یه وعده غذای خوب توی رستوران محلی شاید 5 دلار هزینه داشته باشه، ولی اگه خودتون آشپزی کنین ارزون‌تر در میاد. اما خب شهر اربیل یکم گرونتره، چون منطقه کردستان عراقه و مهاجرای زیادی اونجا زندگی میکنند. یه مهاجری تعریف میکرد که من به حقوق معمولی تونستم تو عراق زندگی راحتی داشته باشم، چیزی که تو کشور خودم غیر ممکن بود. اگه تو عراق زندگی کردین یا هزینه هاشو میدونین، برامون تو کامنت ها بنویسید. یکی از جذابترین بخش‌های این ویدیو تجربه آدمایی که تو عراق زندگی کردن یا بهش سفر کردن. خیلی از توریست‌ها میگن که بازارهای بغداد یکی از هیجان انگیزترین جاهایی بوده که دیدن. از صنایع دستی گرفته تا غذاهای خیابانی، همه چیز یه تجربه خاص بوده. این کشور پر از داستان‌های کوچیکه که اگه خودتون نبینین نمیتونین باور کنین. خب دوستان، عراق با همه چالش‌ها و فرصتاش کشوریه که ارزش دیدن و شناختن داره. شاید بعضیا بگن تو عراق سخته، اما همون سختی‌ها زندگی رو براتون پرمعنا میکنه. اگه از این ویدیو خوشتون اومد، حتما لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید. زنگوله هم یادتون نره تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندین.